یکی از ستاره های تاریخ شبکه 3 که فکر میکنم از روزی هم که مطرح شد کاملا انتخاب ایشون از طرف شما قابل پیش بینی بود، برای اینکه تمام عمرشون رو صرف تنازی نوشتن، کارگردانی، بازیگری برای شماها کردن و فکر نمیکنم کسی باشه در کشور ما که کارایشون رو ندیده باشه، یا پدر مادرامون، بچه هاتون، اقوام، همه بالاخره یک روزی وادارشون کرده که بخندن. برای همین به نظر من کار بزرگی و خیلی قابل ستایش. این شما و این مهران مدیری. شما هر چی که دوست دارید. آقا چند سال شده الان که تلویزیون نیستم؟ آره که ما ندیدیم شما رو تو قابل تلویزیون. 6 سال. 6 سال. بعد از 6 سال می‌خوایم با مردم صحبت کنی، خیالتون هم راحت بکنم. اینکه امانت این دو تا تندیس مال شماست. شب‌های برره سریال، مهران مدیری بازیگر، و این دو لوح تقدیر به این دو مناسبت در واقع از طرف مدیر محترم شبکه که تقدیم شما خواهد شد. خیلی متشکرم. به نام زیبایی، سلام به مردم ایران و یک دنیا احترام و سپاس به خاطر لطفی که هنوز بعد از این همه سال به من دارید. امیدوارم که لایقش باشم و بتونم بازم خدمت کنم. متشکرم. میتونم خواهشو بکنم؟ بله. چون میدونم یه مقداری پاتون ناراحتی داره، میخوام خواهش کنم که بشین. چشم. راحت. کی گفته پای من ناراحتی داره؟ کلی بچه قاب چیده بودم واسه تونا. متشکرم. آقا مخلصی. خیلی اولا که تکلیف ما رو مشخص کنیم قربان. یه سوء تفاهم پیش اومده. ما بالاخره تکلیفمون با سن و سال شما مشخص نیست. یه روایتی داریم شما متولد 40 هستین. دوستان و آشناها و رفقا جور دیگه نقل میکنن. آقای مدیری چند سال است؟ الان در 29 اسفند سال 1392 سال هاست که در ویکی‌پدیا نوشتن تولد 18 دی ماه 1340. اصلا شما فروردینین؟ بله. که بعد مطبوعات هم از به تبع اون چاپ کردن و دیگه همینجور ادامه پیدا کرد. من متولد 18 فروردین 1346 هم، یعنی 46 سالمه. 6 سال اشتباه خیلیه. 6 سال اشتباه شده. حالا 6 ماه قابل تحمل داری، 6 سال نه. منم پیسای کردم به مطبوعات اعلام کنم و یه جوری حرفامو برسونم، ولی باز این اشتباه میشه. من 46 هم. بسیار. عرض به حضور شما که صادقانه بگم من دارم با کسی صحبت میکنم که سالها تماشاگرش بودم. خیلی. و پیگیریش کردم و فکر میکنم تو اقلیم ما و تو فرهنگ ما قابل تقدیرن کسایی که تمام زندگیشون صرف نشاط و ابتهاج و فرح مردم میشه واقعا و قابل تقدیر به این دلیل بزرگ. برای همین من گفتنی از شما زیاد دارم برای گفتن، اما ترجیح همینه که اتفاقا بیشتر شبیه یه پلی باشم برای دست و دست شدن شما با مخاطبینی که همیشه مهران مدیر رو پیگیری کردن و دوستش داشتن به عنوان کسی که استخوندار تو این کار درجه یک و کارش رو بلده و خوب با مردم ارتباط برقرار میکنه و خاک این کار خورده واقعا. برای همین دوست دارم برگردیم 20 سال به عقب، نوروز 72 که اصلا اون موقع شما برای داروش کاردان بازی میکردین، درسته؟ بله. و بعد بلافاصله پرواز 57. بله. در واقع شروع کار شما در تلویزیون از سال 72 اتفاقا مقارن با تأسیس شبکه 3 بوده. امسال من 30مین سال فعالیت هنریمه. من اولی کار حرفه‌ایمو سال 62 دقیقا شروع کردم که میشه 30 سال. داریم وارد 31مین سال میشیم. وارد تلویزیون هم سال 69 شدم. مقاطع رادیو رو میفرمایید؟ نه تلویزیون رسما 3-4 تا سریال کار کردم که خب طنز نبودن.
کارهای دیگه بودن، ولی اولین کار طنز بله 1972. بعد همین جوری اومدیم جلو تا رسیدیم به یه پروژه‌ای که فکر نمی‌کنم کسی اون روزا و سال‌ها رو تجربه کرده باشه و یادش رفته باشه. واقعا ساعت خوش بود، نمیشه فراموش کرد. بعد جمع کردن یه سری استعداد خوب تو طنز که هنوز ما داریم نون این بچه‌ها رو می‌خوریم. یعنی یه تیم موقع شما جمع کردین که داشت رضا تعریف می‌کرد، نادر سلیمانی و حمید لولایی و نصرالله رادش و رضا عطاران و سعید آخانی و حمید همه اینا که هنوز همه‌شون جزو بهترین‌های طنزن. یه چکار عجیبی، یه صیادی بی‌نظیری شما داشتین توی حوزه. چرا این طنزه، شاید این سوالم جذاب بشه واسه همه. خیلی شخصیت شما رو موقع کار نمی‌دونن و ندیدن. اتفاقا شما یه لایه‌ای دارین در شخصیت خودتون، کسایی که با شما کار کردن، یک جدیتی که کاملاً آقای مدیری رو از جلوی دوربین جدا میکنه. اما آقا به ما بگید این طنازی از کجا نشأت میگیره در زندگی شما؟ دلیلش چیه؟ ارثیه؟ کشف شما بوده؟ چی بوده؟ راجع به خودم؟ بله. عرض کنم که من بعد از 6 سال جلوی دوربین تلویزیون یکم هول شدم. الان یخم باز میشه، درست میشه. من اتفاقا خودم خیلی آدم طنازی نیستم، آدم شوخی هم نیستم، آدم یکم جدی و درونگرا و جوری. ولی نوروز 72 هم خیلی اتفاقی شد. یعنی پیشنهادی که یادم در شبکه دو، من سر یه سریال بودم که سریال مذهبی هم بود، علی عمرانی اونجا به من اولین باری پیشنهاد داد که میخوام یه کاری انجام بدیم و نمیدونیم چی، بیا با همین کارو بکنیم. که بعد نوروز 72 شکل گرفت، پرواز 57 و بعد ساعت خوش که دیگه حالا بچه‌ها خیلی معرفی شدن اومدن. ولی نه ارثیه، نه ریشه در من داره. کارهای قبل از اون هم سالهای سال در رادیو و خصوصا در تئاتر کار جدی و بعضا تراژدی بوده. دیدار از شما که اکران شد تو سینما یادتونه؟ دیدار سال 72 ساخته شد، زمستان 72 ساخته شد، 5 سال توقیف بود، 77 اکران شد. من رفتم سینما این فیلمو دیدم. قشنگ یادمه اون تاریخ اون زمان. تا اون موقع دیگه مردم شما رو همین توقف اتفاقا باعث این شده بود. تا اون موقع من که کاری بود تو ژانر جنگ و اینها، قصه بانمکی هم داشت به نظرم، قصه جذابی داشت. تو سینما همه کسایی که من فیلم رو نگاه میکردم میخندیدن. متوجه منظور من میشه؟ یعنی دیگه مهران مدیری طناز کمدین رو باور کرده بودن، بعد حالا یه کار تو ژانر جدی ازش دیده بودن و سر یه دوراهی مونده بودن. ممکن بود اگر پیشنهاد علی عمرانی نبود شما اصلا مسیر زندگیتون شکل نمیشد؟ نه من همینطوره. بله من اصلا علاقه اولم کار جدی بود و هست هنوز. من خیلی اتفاقی افتادم توی این مسیر و دیگه همجوری اومدم ادامه پیدا کرد. بعد دیگه ازم خواستن و تا امروز. یعنی دوستش ندارین؟ چرا ولی واقعا نمیتونم انتخاب کنم بین جدی و تن. ولی هنوز به نقش فکر میکنیم، به قصه فکر میکنیم، کما بله. اینکه کار جدی هم بازی کردیم حداقل تو سینما. بله دیگه، توی همین چند سال من سریال قلب یخی رو داشتم که کار تلخی بود، فیلم پل چوبی رو داشتم، چند تا کار سینمایی و شبکه خانگی هم بوده. میخوام یه مدیریتی بکنم برای اینکه بتونم خوب برسم به آقای بهران مدیری، کار سختی هم خواهد بود. آدمی شبیه شما که توی حوزه‌ای یک اسمی پیدا میکنه، یک برندی پیدا میکنه و همه بهش توجه میکنن و جریان ساز میشه، الان داریم ازش یاد میکنیم دیگه. شما جز معدود کسایی بودی که دو تا کارتون کاندید شد از طرف هیئت داوران، هم مرد هزار چهره هم شب‌های برره. خیلی فکر میکردن چون دو تا کار شما نامزد شده رأی سرشکن شد، اما خب شب‌های برره رأی فوق‌العاده بالایی بود. همیشه من به این فکر میکنم که برای آدم های شبیه شما توی مسیری که شاید به شدت و با سرعت حرکت میکنین و صاحب سبک میشین، حتما ممکنه ته ذهنتون در ناخودآگاه خودتون از یک واژه‌ای و رقم خوردنش بی اندازه واهمه داشته باشین، تحت عنوانش مثلا شکست مهران مدیری. به این اصلا فکر میکنین و آیا قبول دارین این مقاطعی تو زندگیتون شکستم خوردین؟ شکست نه، مطلقا که بگم شکست نه، ولی این ماهیت آثار هنری در
طول تاریخ که عالی داره، خوب داره، متوسط داره و بد. کار بد داشتی؟ اکثر کار ولی اینجوری نیست واقعا. من ولی بد به معنی شکست نیست، حتی اگر یه کاری بد هم باشه در یه مقطعی شکست نیست. به هر حال این ماهیت و خصوصیت کار هنری است، در همه هنرها هم هست، فقط در هنرهای نمایشی نیست. ولی اون اتفاق هم اگه بیفته که حتما افتاده، باز باعث میشه که شما بهتر بتونین جلو برین و تلاش کنین. بسیار خوب، اگه موافق باشه این آقای مدیری، با رضا گفتگو کردیم، شما که تشریف دارید، اما یکی دیگه از ستاره های تاریخ شبکه 3 در حوزه بازیگران مرد که خیلی لطف کرد و میدونم فقط به عشق شما این کار کرد، چون سر فیلم برداری بود کرمان، سر کار آقای کمال تبریزی، رانندگی کرد فرسنگ ها و دیشب نصف شب ما تونستیم پیداش کنیم و با اوج خستگی روبروی لنز ما ایستاد و با شما حرف زد. ببینیدش، میدونم که خیلی دوستش دارید. من عرض سلام و ادب و احترام دارم پیشگاه همه هموطنان گرامی، مردم عزیزم، همچنین دوستان خوبم در استودیو، آقای علی خانی و مهمون گرامیشون آقای مدیری که به شخص من از طرفدارشون هستم. حلول سال جدید رو خدمت تمامی هموطنان عزیزم و مردم مهربانم از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض میکنم. این تندیس زیبا، شاید میشه گفت عزیزترین و بهترین تندیسیه که من تا به الان دریافت کردم، به خاطر اینکه مستقیما از طرف خود مردم، بنده کمترین، انتخاب شدم برای اینکه این تندیس رو که نشانه مهر و محبت و عشق مردم هستش رو در اختیار داشته باشم. مسئولیتش برام سنگین خواهد بود. خیلی خوشحال شدم برای اینکه احساس میکنم عید امسال با عید سال دیگه برام خیلی فرق داره، به خاطر اینکه عیدی خیلی خیلی عزیزی رو از دست مردم دریافت کردم. این لحظه سختیه. من خودم اجرای برنامه کردم ولی هیچ وقت اینقدر هول نشده بودم. خیلی ممنونم، خیلی ممنونم، دستتون رو میبوسم و از خداوند براتون همواره خیر و نیکی میخوام. دعای خیرتون رو همواره بنده حقیر، همکاران گرامی هدیه بدید، برای اینکه بتونیم با نیت خدمت در عرصه فرهنگ و هنر وظیفه خودمون رو هرچه بهتر از پیش به جا بیاریم. سال نوتونم مبارک باشه یا علی، از طرف مردمه و برای من ارزشمند و مقدسه. شهاب حسینی، شهاب حسینی نازنین. آقا دقایق سرعت عجیبی دارن، اصلا کلا پایان اسمم این شکلیه. یه خبر خیلی خوب به ما بدین لطفا. خیلی دلتنگ شما متعلق به تلویزیونی، امیدوارم که باز جسارت نکنم چون بلد کاریم، تلویزیون از همه جا بهتر میشناسیم، تلویزیون خونه شماست و خیلی از مردم دوست دارم باز کارای مهران مدیری در قاب تلویزیون ببینم. چه کنی؟ از کنم که من سعی میکنم خیلی سریع بگم که به تحویل سال نزدیک. من در سال 93 برمیگردم به تلویزیون، خیلی زود، اوایل سال. و خیلی ساده از این خبر گذشتیم، به نظر من خیلی ساده. سه دلیل وجود داره برای این کار. یکی این که من فرزند تلویزیونم و عمده زندگیم رو و تمام آثار مهم رو در تلویزیون انجام دادم، هیچ وقت نمیشه از تلویزیون رفت و به نگشت. دلیل دوم اینه که شبکه خانگی قابل مقایسه با تلویزیون نیست. دقیقاً. برای اینکه من یک مخاطب 70-80 میلیونی رو عوض کردم با یک مخاطب نهایتاً 1-2-3 میلیونی
و این منو آزار داده تو این سالها. و سوم به خاطر اینکه مردم احساس میکنن به شدت نیاز دارن به حال خوب، به خنده و به لحظات شاد. این تنها کاریه که از دست من برمیاد و فکر میکنم الان دیگه وقتشه که برگردم و این وظیفه رو انجام بدم. باز هم بگم این با ارزشترین در واقع جایزه هایی که من تو عمرم گرفتم، خیلی گرفتم، ولی این از همه با ارزشتر چون بخاطر رأی مردمه و همه شما رو دستتون رو میبوسم بخاطر این انتخاب و امیدوارم که به دلیل همین عشق که این دو طرف است من هم برگردم و بتونم باز خدمت. میدونم آرزو یه بیچه، چون من میدونم مهران مدیری سالها که خوب به خاطر دارم غزلهای حافظ از بر بود، سعدی میخون، شاهنامه میخون، گلستان میخون، بوستان میخون. نمیدونم 30 ثانیه وقت داریم که با شما باشیم، اگر حرفی دارید برای مردمی که دوستتون دارن و شما رو تماشا میکنن و اینقدر متواضعین که میدونید شما بچه تلویزیونین و اینقدر زیبا با مردم هنوز حرف میزنید، دوست دارم یه آرزو براشون بکنیم، یه حرفی و یک سخنی از دل مهران بگید. من امیدوارم سال جدید بهترین اتفاقات برای همه مردم ایران بیفته، سالی باشه پر از آرامش، دوری از خشم، دوری از حسادت و سرشار از عشق. خیلی متشکرم. بدرقه میکنم آقای مدیری رو و مترصد و منتظر بازگشت مهران مدیری در سال 1393 خواهیم. خیلی ممنون. گفتی شده برای سنگی میتونی رو بریم؟ بله. خیلی ممنون. خیلی خوشحال شدم. من همیشه آرزو داشتم از این فاصله های مهران مدیری ببینم. مرسی. خیلی ممنون. بفرمایید. چقدر زمان